دیده می شود که در بیشتر از 3 دهه پسین شهروندان افغان در میان آتش جنگ با دشواره های زیاد زندگیشان را به پیش می برند. جنگ که تحمیلی خوانده شده است. هرچند تا این مدت حکومت همواره تلاش کرده است که از هر طریقی که شده صلح در افغانستان را تامین نمایند، اما با تلاش های زیاد نتیجه مثبتی را در این زمینه به دست نیاوردند. چنانچه پیشتر گروه طالبان طی اعلامیه رسمی از اشتراک در گفتگوهای رو در رو بنابر دلایل ابا ورزیدند. از این رو مسئولان شورای عالی صلح با تاکید بر عدالت اجتماعی از گروه طالبان میخواهند تا دست از وابسته بودنشان کنار زده و بر روند صلح بپیوندند. ما باید مکانیزم را به وجود بیاریم که هم مخالفین دولت و مردم افغانستان که امروز خواسته و ناخواسته در خدمت بیگانگان قرار گرفتند از این وضعیت بیرون بیایند، هم ملت افغانستان از این وضعیت نجات پیدا کنند. جنگ را ما در کشور خود به پایان برسانیم. از اینجاست که به گروه طالبان و تحریک طالبان هم صدای ما این است که بیاییم. شما هم افغان هستید، ملت افغانستان هم ملت افغانستان است. بیاییم با روش افغانی خود جنگ را پایان بدیم، صلح را پیاده کنیم. امیدوار هستیم که طالبای افغانی و اونهایی که افغان هستند با افغانستان می اندیشن و خود از خاک می دانن و اولادی خاک می دانن خود از چنگال قبضه بیرونی رها کرده و به خاک خود برگردن و به صلح بپایندن و یک جا با مردم افغانستان به خاک خود صلح و حاکمیت و ترقی بیاین. تاکنون آنچه طالبان را دلیل عدم حضورشان در روند گفتگوهای صلح عنوان میکنند، پیش شرط هایی است که بنابر دلایل از سوی حکومت مورد قبول قرار نگرفته است. موضوعی که در مقابل آن خطوط قرمز نظام فعلی افغانستان قرار دارد. ما هیچگاه دستاوردهای ارزشمند مبارزات مردم خود و ارزشهای متعالی ملی و اسلامی و نظام مبتنی بر قانون اساسی و اراده مردم را قربانی هیچ چیزی نخواهیم کرد. دشمنان و مخالفین مسلح، دشمنان افغانستان در صورتی که به این ارزش ها احترام بگذارند، ملت رشید افغانستان هم با آغوش باز آنها را خواهد پذیرفت، وگرنه مقاومت و فداکاری مردم و جنگ دلیرانه و دفاع مقدس نیروهای شجاع امنیتی ما همچنان ادامه خواهد یافت. این گفته ها در حال مطرح می شود که پیش از این رئیس جمهور غنی خطاب به گروه طالبان هشدار داده بود، یا اینکه دست از غلامی تروریسم بین المللی بردارند و یا هم به پروسه صلح بپیوندند. در غیر آن بر علیهشان اقدام نظامی خواهد شد.